Bonjour à tous. سلام به همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز جلسه 16 مکالممونه. مکالمه امروزمون توی اداره گردشگری یا توریسم اتفاق میفته. این جلسه ادامه جلسه قبله و موضوعش درخواست اطلاعات و سوال کردنه. ولی این بار با مدل دیگه‌ای از سوالات آشنا میشیم. توی قسمت مکالمه خانمی رو داریم که رفته اداره گردشگری و در مورد مراسم روز 14 ژوئیه که روز جشن ملی فرانسه است سوال داره. توی قسمت وکابولر یا واژگان چند کلمه مربوط به مراسم جشن ملی یاد میگیریم و در قسمت گرامر هم لکستیون کمپلکس رو داریم. ما قبلا لکستیون سمپل رو توی جلسه دوم یاد گرفتیم. لینکش رو این بالا گذاشتم. اگر اون جلسه رو ندیدین کافیه روی لینک کلیک کنید. امروز لکستیون کمپلکس رو با هم مرور میکنیم. خب پس بریم درس امروزمون رو شروع کنیم. À l'office du tourisme. C'est le 14 juillet demain. Qu'est-ce qui se passe dans la ville? Il y a un défilé qui commence vers 18h. Le défilé part d'où? Par où est-ce qu'il passe? Il passe par les grandes avenues de la ville. Le point de départ est place Colbert et le point d'arrivée est devant le château. Ensuite, il y a un feu d'artifice, bien sûr. À quelle heure est-ce que le feu d'artifice commence? Quand la nuit tombe, vers 23h. D'où est-ce qu'on le voit le mieux? Je vous conseille d'aller devant le château. Je pense que vous aurez une bonne vue. Il n'y a pas de bal? Mais si, bien sûr, il y a un grand bal sur la place de la mairie. خب مکالمه رو مادام کله شروع میکنه. میگه c'est le 14 juillet demain. Qu'est-ce qui se passe dans la ville? یعنی فردا 14 ژوئیه است. چه اتفاقی توی شهر میفته؟ 14 ژوئیه روز جشن ملی فرانسه است. Qu'est-ce qui se passe یعنی چه اتفاقی میفته؟ اول اینکه زمان این جمله حاله ولی برای فردا یعنی برای آینده استفاده شده. خب همونطور که میدونید توی زبان فرانسه هم مثل زبان فارسی میتونیم از زمان حال برای آینده هم استفاده کنیم. و اما سوپسه یعنی اتفاق افتادن. این جمله کسکیس پس و زمان گذشتهش کسکیس پسه و زمان آیندهش یعنی کسکی وسپسه رو توی زندگی روزمره هم خیلی میشنویم. به معنی چه اتفاقی افتاده یا چی شده یا چی میشه چه اتفاقی میفته. کارمند اداره گردشگری که اسمش غنو هست میگه il y a un défilé qui commence vers 18h. یعنی یه رژه هست که ساعت 18 شروع میشه. le défilé یعنی رژه. به نمایش مد هم توی فرانسوی دفیله میگیم. دفیله دو مد دقیقاً معادل فشن شو توی انگلیسیه که توی فارسی هم خیلی وقتا بهش همون فشن شو میگیم به جای نمایش مد. مادام کله میپرسه le défilé part d'où? Par où est-ce qu'il passe? یعنی رژه از کجا شروع میشه؟ از چه مسیری میگذره یا از چه مسیری رد میشه؟ par از فعل پختیقه. پختیق اینجا به معنی شروع شدنه ولی احتمالا همه شما میدونید که به معنی رفتن و یک مکانی رو ترک کردن هم هست. مثلا il est tard, il faut que je parte. یعنی دیره باید برم. par où est-ce qu'il passe؟ یعنی از چه مسیری میگذره یا از کجا رد میشه؟ پس پر یعنی عبور کردن یا رد شدن از. گرامر امروزمون در مورد ساختار سوال کمپلکسه. سوال کمپلکس در مقابل سوال سمپل قرار داره که قبلا توی درس دوم با هم مرورش کردیم. در زبان فرانسه به کستیون سمپل میگیم که جواب سوال بله یا خیر باشه. منطقاً در نقطه مقابل کستیون کمپلکس سوالیه که به دنبال یک جوابی بجز بله یا خیره. مثل همین دو سوالی که اینجا داریم. le défilé part d'où؟ رژه از کجا شروع میشه؟ یا par où est-ce qu'il passe؟ از کجا رد میشه؟ سوال اول ساختارش فامیلیه یا خودمونیه و سوال دوم ساختارش استاندارده. توی قسمت گرامر کامل توضیح میدم هر کدوم چطوری ساخته میشن. فعلا برگردیم به مکالممون. غنو جواب میده il passe par les grandes avenues de la ville. یعنی از خیابونهای اصلی شهر رد میشه. گراند اینجا به معنی اصلیه. avenue هم یعنی خیابان عریض. le point de départ est place Colbert et le point d'arrivée est devant le château. Ensuite, il y a un feu d'artifice, bien sûr. یعنی نقطه شروع میدان کلبره و نقطه پایان جلوی قصر یا جلوی قلعه.
بعد هم آتشبازی برگزار میشه مطمئناً. Le point de départ یعنی نقطه شروع. La place یعنی میدان. Le point d'arrivée یعنی نقطه پایان یا مقصد. Devant یعنی مقابل یا روبرو. و le château هم یعنی قصر یا قلعه. Ensuite یعنی بعد یا سپس. Le feu d'artifice هم یعنی آتشبازی. مادام کله باز میپرسه à quelle heure est-ce que le feu d'artifice commence؟ یعنی آتشبازی چه ساعتی شروع میشه؟ رونو جواب میده quand la nuit tombe vers 23 heures یعنی وقتی شب میشه یا وقتی هوا تاریک میشه حدودای ساعت 23. تومبه یعنی افتادن ولی وقتی میگیم la nuit tombe یعنی شب شدن. به یه مثال دیگه گوش کنید لطفاً. Attention, la nuit tombe vite dans cette région. یعنی حواستون باشه تو این منطقه زود شب میشه یا زود هوا تاریک میشه. Attention یعنی مواظب باشید، دقت کنید. رژیون هم یعنی منطقه. خب مادام کله باز میپرسه d'où est-ce qu'on le voit le mieux؟ یعنی از کجا بهترین ویو رو میشه داشت یا از کجا میشه بهتر دید. d'où یعنی از کجا. ضمیر ل اینجا برمیگرده به دفیله. ووا از فعل واقع به معنی دیدن. لمیو هم یعنی بهترین. خیلی تحت لفظی بخوام ترجمه کنیم میشه از کجا به بهترین شکل دیده میشه. رونو میگه Je vous conseille d'aller devant le château. Je pense que vous aurez une bonne vue. یعنی بهتون توصیه میکنم برید جلوی قصر. فکر کنم ویوی خوبی داشته باشید. کنسیه یعنی توصیه کردن یا پیشنهاد کردن. اوغه زمان فوتور سمپل فعل avoir به معنی داشتن. لاویو هم یعنی ویو یا منظره یا زاویه دید. مادام کله دوباره میپرسه il n'y a pas de bal یعنی مراسم رقص نیست یا مراسم رقص برگزار نمیشه. le bal یعنی مراسم رقص. بل مسکه رو احتمالاً شنیدید. مراسم رقصی که شرکت کننده ها صورتشون رو با ماسک های مختلف میپوشونن. رونو جواب میده mais si bien sûr il y a un grand bal sur la place de la mairie. چرا قطعاً یه مراسم رقص بزرگ تو میدون شهرداری برگزار میشه. وقتی یه سوال به صورت منفی پرسیده میشه مثل il n'y a pas de bal مراسم رقص برگزار نمیشه، وقتی جوابمون مثبته به جای وی باید بگیم سی که همون چرا هست توی فارسی. مثلا یکی از همون میپرسه چای نمیخوری؟ میگیم چرا. یا نمیای بریم بیرون؟ میگیم چرا میام. خب لمقی هم یعنی شهرداری. اینجا اسم یه میدونه و یه اسم خاصه و بهتره ترجمهش نکنیم، ولی من به خاطر اینکه بگم معنیش چی میشه ترجمهش کردم به میدون شهرداری. خب پس بریم یک بار دیگه مکالمه رو بشنویم. C'est le 14 juillet demain. Qu'est-ce qui se passe dans la ville? Il y a un défilé qui commence vers 18h. Le défilé part d'où? Par où est-ce qu'il passe? Alors il passe par les grandes avenues de la ville. Le point de départ est place Colbert et le point d'arrivée est devant le château. Ensuite, il y a un feu d'artifice, bien sûr. Et à quelle heure est-ce que le feu d'artifice commence? Quand la nuit tombe, vers 23h. D'où est-ce qu'on le voit le mieux? Je vous conseille d'aller devant le château. Je pense que vous aurez une bonne vue. Il n'y a pas de bal? Mais si, bien sûr. Il y a un grand bal sur la place de la mairie. خب رسیدیم به بخش وکابولر یا واژگان امروزمون. Le 14 juillet. جشن ملی فرانسه رو بهش le 14 juillet میگن. Le 14 juillet est fêté comme le jour de la fête nationale française et rappelle la prise de la Bastille à la même date en 1789 qui déclencha la Révolution française. یعنی 14 ژوئیه به عنوان روز ملی فرانسه جشن گرفته می شود و یادآور فتح بستیل در همین تاریخ در سال 1789 که منجر به انقلاب فرانسه شد. فته یعنی سلبره یعنی جشن گرفتن. کم اینجا یعنی به عنوانه. لفت یعنی جشن. ناسیونال یعنی ملی. رپله اینجا یعنی یادآور شدن، به ذهن آوردن. La prise de la Bastille یعنی فتح یا تصرف بستیل. La prise اینجا اسم فعل prendre هست
prendre یعنی گرفتن. لپریز هم یعنی گرفتن، فتح یا تصرف. پریز به معنی پریز برق هم هست. لبستی هم اسم یه قلعه هست که در قرن 14 ساخته شده و بعداً تبدیل میشه به زندان و در واقع فتح این قلعه جرقه انقلاب فرانسه رو میزنه. علممدت یعنی در همین تاریخ. دکلانشه از فعل دکلانشه هست یعنی باعث شروع کاری شدن، جرقه شروع چیزی رو زدن، منجر شدن. زمانش پس سمپل یا گذشته ساده است. رولوسیون هم یعنی انقلاب. Le défilé militaire یعنی رژه نظامی. Militaire یعنی نظامی. Le 14 juillet 2015, je regardais à la télévision le défilé militaire de la fête nationale à Paris. یعنی 14 ژوئیه 2015 من رژه نظامی جشن ملی در پاریس رو از تلویزیون تماشا کردم. regarder زمانش امپرفه هست. Le drapeau یعنی پرچم. دقت کنیم که ا، ا، او هر سه در کنار هم صدای او میدن. Le drapeau. Je tiens à souligner que cette mesure devra comporter une disposition pour empêcher les députés réformistes de jeter le drapeau par terre. یعنی میخواهم تأکید کنم که این اقدام باید شامل بندی باشد برای منع اعضای اصلاح طلب از انداختن پرچم بر روی زمین. تیان از فعل تنیر هست به معنی گرفتن. ولی تنیر افیر quelque chose یعنی vouloir یعنی خواستن. Je tiens à souligner یعنی میخواهم تأکید کنم. souligner یعنی تأکید کردن. La mesure رو قبلا داشتیم یعنی تصمیم یا اقدام. devra از فعل devoir هست به معنی باید و اینجا زمانش futur simple. comporter اینجا یعنی شامل شدن، داشتن. La disposition اینجا یعنی قید یا بند یا شرط. به بند یا قید توی قراردادها یا قوانین دیسپوزیسیون میگیم. empêcher یعنی مانع شدن، جلوگیری کردن، اجازه ندادن، نگذاشتن. Le député یعنی نماینده مجلس. réformiste یعنی اصلاح طلب. این مثالمون هم سیاسی شد یکم. jeter یعنی انداختن، پرت کردن. par terre هم یعنی روی زمین. پرچم فرانسه معروف به تریکولور. تریکولور یعنی سه رنگ. بعضی وقتا توی گزارش‌های ورزشی میشنویم که به جای فرانسه از کلمه تریکولور استفاده میشه. مثلا les handballeurs tricolores se sont imposés en finale. یعنی هندبالیست های فرانسوی در فینال برنده شدن. هندبالر یعنی هندبالیست. دقت کنیم که اینجا اش اصطلاحاً اصفیقه هست. بنابراین بین ل و هندبالر لیزون اتفاق نمیفته. تریکولور اشاره به ورزشکاران فرانسوی داره. سمپوزه یعنی گنیه یعنی برنده شدن، بردن. آن فینال هم یعنی در فینال. آمبرن یعنی نیمه افراشته. وقتی برای یه اتفاق ناگوار عزای عمومی اعلام میشه یا برای همدردی با بقیه کشورها پرچم رو به این دو صورت قرار میدن، یعنی تا نصف به پایین میکشن یا بهش روبان مشکی میزنن، میگیم آمبرن. En son honneur, le drapeau de notre union est en berne. یعنی به احترامش پرچم اتحادیه‌مان به حالت نیمه افراشته در آمده. En son honneur یعنی به احترام او، به احترامش. union هم یعنی اتحادیه. Le feu d'artifice یعنی آتشبازی. J'ai photographié le feu d'artifice du haut de la colline. یعنی من از بالای تپه از آتشبازی عکس گرفتم. فوتوگرافی یعنی prendre une photo یعنی عکس گرفتن. La colline یعنی تپه. Du haut de la colline یعنی از بالای تپه. Voir le feu d'artifice. On peut aller voir le feu d'artifice sur le toit. یعنی میتونیم بریم از پشت بام آتشبازی رو ببینیم یا میشه رفت از پشت بام آتشبازی رو دید. Le toit یعنی پشت بام. یه مثال دیگه. On peut voir le feu d'artifice ensemble. یعنی امکانش هست آتشبازی رو با هم تماشا کنیم.
Le bal یعنی مراسم رقص و پایکوبی. Nous avons décidé de ne pas quitter le bal et de danser comme si rien n'était arrivé. یعنی ما تصمیم گرفتیم مراسم رقص رو ترک نکنیم و برقصیم انگار که هیچ اتفاقی نیفتاده بود. décider یعنی تصمیم گرفتن. quitter یعنی sortir d'un lieu یعنی خارج شدن از جایی، ترک کردن. danser یعنی رقصیدن. comme si یعنی انگار. rien یعنی هیچ. arriver هم اینجا یعنی اتفاق افتادن. به ne pas quitter دقت کنیم. برای منفی کردن انفینیتیو ne pas قبل از فعل قرار میگیره. s'amuser یعنی خوشگذراندن، تفریح کردن. s'amusez-vous bien یعنی خوش بگذره. qu'est-ce qu'on s'est amusé یعنی چقدر بهمون خوش گذشت. اینجا اکسکلاماسیون داریم یعنی داریم احساسمون رو بیان میکنیم. qu'est-ce que اینجا برای تأکید روی احساسمون استفاده شده. یه مثال دیگه اگه بخوام بزنم مثلا qu'est-ce qu'il fait chaud یعنی چقدر هوا گرمه. s'est amusé هم زمانش پس کمپوزه هست. و کلمه آخرمون aller danser. t'essaies de me convaincre d'aller danser ce soir. یعنی تو داری تلاش میکنی منو راضی کنی برم برقصم امشب. essayer یعنی تلاش کردن. convaincre یعنی راضی کردن، متقاعد کردن. و اما بخش گرامر امروزمون. عنوان گرامرمون هست la question complexe. question complexe همونطور که توی قسمت مکالمه توضیح دادم برخلاف question simple که جوابش وی و نو هست به دنبال اطلاعات جدیده. بنابراین توی این نوع سوال ها از کلمات پرسشی استفاده می کنیم. مثل او، comment, pourquoi, combien, qui, à qui, de qui, avec qui, que, quoi, à quoi, de quoi, avec quoi و غیره. توی جلسه دوم مربوط به اداره پست در مورد 3 سطح زبان فرانسه الوه یا سوتنو، استاندار و فامیلیه توضیح دادم. دقیقاً مثل کستیون سمپل برای کستیون کمپلکس هم برای هر 3 سطح ساختار جداگونه‌ای داریم. خب من نحوه ساختن سوال هر سطح رو توضیح میدم و چند مثال میزنم. با سطح الوه یا سوتنو شروع میکنیم. سطحی که توی نوشته‌ها و مکالمات رسمی ازش استفاده میشه. اینجا کلمه پرسشی ابتدای جمله قرار میگیره و بعدش انوکسیون داریم. یعنی جای فعل و فاعل عوض میشه و بینشون یه خط تیره قرار میگیره. چند تا مثال زدم از روشون براتون میخونم. Où partez-vous en vacances؟ یعنی تعطیلات کجا میرید؟ Quand partez-vous؟ کی میرید؟ Comment partez-vous؟ چطوری میرید؟ مثلا میگیم en train با قطار. Pourquoi partez-vous en train؟ چرا با قطار میرید؟ سطح بعدی سطح استاندار یا کوران هست. نشانه یا علامت این سطح اسکو هست. بعد از کلمه پرسشی اسکو قرار میگیره و انوکسیون هم نداریم. مثل سوالی که توی مکالمه داشتیم. Par où est-ce qu'il passe؟ از کجا رد میشه؟ توی کتاب یه سری مثال زده که از روشون براتون میخونم. Par où est-ce qu'on doit passer؟ یعنی از کجا باید بریم؟ À quelle heure est-ce que ça commence؟ چه ساعتی شروع میشه؟ D'où est-ce que vous venez؟ تحت لفظش میشه از کجا میایید ولی یعنی اهل کجا هستید؟ À partir de quel âge est-ce qu'on peut participer؟ یعنی از چه سنی میشه شرکت کرد؟ Avec qui est-ce que tu vas au bal؟ با کی میری مراسم رقص؟ Qu'est-ce qui se passe؟ این جمله تو موقعیت‌های مختلفی استفاده میشه. هم میتونه به گذشته اشاره داشته باشه، هم حال و هم آینده. بستگی به موقعیت داره. ولی در کل یعنی چی شده؟ چه اتفاقی افتاده؟ اشاره به گذشته. یا چه اتفاقی میفته که اشاره به آینده داره. و سطح آخر سطح فامیلیه یا خودمونی. توی سطح فامیلیه کلمه پرسشی رو انتهای جمله قرار میدیم. مثل vous allez où؟ دارید کجا میرید؟ یا vous partez quand؟ کی میرید؟ توی مکالمه هم داشتیم le défilé par d'où؟ یعنی رژه از کجا شروع میشه؟ یا ça finit à quelle heure؟ ساعت چند تموم میشه؟ c'est ouvert jusqu'à quelle heure؟ یعنی تا چه ساعتی بازه؟
خب رسیدیم به قسمت آخر جلسه امروزمون. مرور کلمات. l'office l'office du tourisme se passer un défilé vers passer par avenue le point de départ la place le point d'arrivée devant le château ensuite le feu d'artifice conseiller la vue le bal fêter comme la fête nationale rappeler la prise de la Bastille déclencher la révolution le handballeur s'imposer le défilé militaire tenir à faire quelque chose souligner comporter une disposition empêcher le député jeter le drapeau par terre réformiste en son honneur union en berne photographier la colline le toit décider comme si danser rien essayer convaincre